تو این ویدیو میخوایم راجع به کنسول های میکس و تاثیرشون در میکس و مسترینگ موسیقی صحبت کنیم. کنسول های میکس کنسول هایی هستن که سالیان سال دارن توی استودیوهای موسیقی آنالوگ استفاده میشن. قبل از اینکه ادامه ویدیو رو ببینی، اگر دوست داری مطالبی مشابه این مطلب رو داشته باشی میتونی کانال ما رو سابسکرایب کنی. کنسول های میکس که در واقع اصولاً در ابعاد مختلف وجود دارن و در واقع تعداد کانال هاشون تعیین کننده اندازه هاشونه، یکی از اولین و ابتدایی ترین ابزارهای میکس و مسترینگ در دنیای موسیقی بودن. از دهه 1960 تا امروز همچنان استفاده میشن. بعضی از این کنسول ها ممکنه 8 لاین داشته باشن، بعضیاشون 16 تا و تا تعداد خیلی خیلی بیشتر. و برای هر لاین روی هر کنسول اصولاً یک ناب تریم وجود داره که گین اون صدا رو کم و زیاد میکنه، یک EQ وجود داره، یک کمپرسور وجود داره و یک فیدر ولوم و یک پن، در واقع یک ناب پن که بهش اصطلاحاً میگن پن پات. و هر کدوم از این کانال ها به یکی از لاین های پروژه ما در واقع وصل شده. البته کنسول های آنالوگ به خاطر مدارهای داخلیشون تأثیر میذارن روی صدا، یعنی همین که صدا عبور بکنه از این کنسول یک تأثیری روی اون صدا گذاشته میشه، فارغ از این که شما روی اون لاین چه تغییراتی ایجاد کرده باشید با EQ، با کمپرسور، با فیدر، با تریم و ابزارهایی که روی کنسول هست. فارغ از این موضوع اصولاً عبور کردن صدا از این کنسول تأثیراتی رو روی اون صدا اعمال میکنه. دلیلش مدار الکترونیکی و اون مدار آنالوگ داخل کنسوله. خازن‌ها، مقاومت‌هایی که توی EQ، کمپرس و بقیه قسمت‌های اون کنسول وجود داره که حالا خود کنسول‌ها مدار داخلیشون با هم دیگه فرق میکنه، بعضیاشون تیوب یا لامپ خلع دارن، بعضیا به شکل‌های مختلف و بنابراین تأثیری هم که روی صداها میذارن طبیعتاً به همین نسبت متفاوت میشه. معروف‌ترین کنسول‌ها کنسول‌های SSL، کنسول‌های API و کنسول‌های نیو هستند که در طول سالیان سال توی استودیوهای مختلف استفاده شدن و برای مهندسین صدا کاراکتر و رنگامیزی که هر کدوم از این کنسول‌ها روی صدا ایجاد میکنن یه چیز شناخته شده است. این کاراکتر یا رنگامیزی از کجا میاد؟ چه اتفاقی مگه روی صدا میفته که ما میگیم کاراکتر کنسول روی صدا هست؟ ببینید بچه، اتفاقی که میفته در وهله اول اینه که عبور سیگنال الکتریکی صدا از مدار باعث میشه که هارمونیک های جدیدی به صدا اضافه بشه، صدا گرمتر بشه و حالت سچوریشن روش اتفاق بیفته و معمولاً کنسول هایی معروف شدن در طول تاریخ و تأثیرشون جاودانه شده روی صداها که این تأثیره در جهت مثبت بوده و جذاب بوده به گوش انسان. پس یه تغییری تو بالانس فرکانسی و رنگامیزی ایجاد میکنن. یکی دیگه این که اون پانچ صداها گاهن یک مقداری اون ناکش، اون ضربش میفته بیرون، میزنه بیرون و یه کمی کوبشی تر میشه گاهن صداها. نکته بعدی که هست توی ایمیج هست. تصویر و یا اون ایمیجی که شما با پنینگ و بقیه پروسس ها توی میکس ایجاد میکنید، اون در واقع پنپات یا نابی که برای پنینگ وجود داره روی اون کنسول ها خودش یک مقداری تأثیر گذاره و اون تأثیر معمولا تأثیریه که ایمیج شما رو یه مقدار وایدتر و بازتر میکنه که رسیدن به اون ایمیج توی کامپیوترهای امروزی و با سیستمی که سیستم دیجیتال هست کار ساده‌ای نیست. بنابراین نهایتاً برآیند اینها یک کاراکتر خاصی رو به موسیقی میده. خب این اتفاق توی دنیای موسیقی آنالوگ، میکس و مسترینگ آنالوگ یه چیز طبیعیه و سالیان سال بوده، اما امروز اکثر استودیوها و اکثر میکس ها داره توی کامپیوتر اتفاق میفته. اصطلاحاً این د باکس میکس میشه. وقتی که شما توی کامپیوتر دارید میکس و مسترینگ میکنید چطور میتونید اون
اثر رو شبیه سازی بکنید. خب همونطوری که برای کمپرسورها، برای EQ ها پلاگین های شبیه ساز امروز وجود دارن، برای کنسول ها هم پلاگین های شبیه ساز طراحی شدن و وجود دارن. یکی از کمپانی هایی که بسیار بسیار خوب از پس ساختن پلاگین های شبیه ساز کنسول بر اومده، کمپانی سانیموسه. چند تا پلاگین مطرح داره، از جمله پلاگین ان کنسول که شبیه ساز کنسول نیو، پلاگین تی کنسول که شبیه ساز کنسول های دهه 1960 یونیورسال آودیو، پلاگین ساتسون که رنگ کنسول های SSL رو میده، و پلاگین ای کنسول که شبیه ساز کنسول های API. هیچ وقت هیچ شبیه سازی 100% نیست. یعنی تا امروز ما هیچ پلاگینی نداریم که دقیقاً 100% شبیه به اون دستگاه آنالوگ کار بکنه. اما شبیه سازی های خوب شبیه سازی های هستن که تا درصد بالایی ما رو نزدیک بکنن به واقعیت. به اعتقاد من یه پلاگینی مثل این پلاگین ان کنسول که اینجا تو این پروژه داریم شاید بالای 70% کار در واقع یک کنسول نیو رو داره به دقت شبیه سازی میکنه، اون رنگ و اون کاراکتر رو به وجود میاره. حالا تو این ویدیو در ادامه میخوایم این تأثیر رو روی یه پروژه در واقع بشنویم و اصلا نحوه عمل کرده این پلاگین رو با هم بیشتر آشنا بشیم. پلاگین ان کنسول وقتی که شما اینسرتش میکنید یک چنین رابط کاربری داره، به این شکل میاد که البته به شکل دیفالت به این حالت هستش. خب اینجا یک ویومتر داریم که در مورد ویومتر ما قبلا توضیح دادیم و اگر سوالی دارید در مورد ویومتر میتونید بپرسید توی کامنت ها. بعد از ویومتر ما یک فیدر داریم. توی این قسمت شما میتونید توی ستینگ تریم از درایو رو روشن کنید یا روشن نکنید. اگر روشن کنید این در واقع دیگه فیدر ولوم نمیشه و درایو میشه. در واقع تأثیر هارمونیک این پلاگین روی صدای شما بیشتر میشه با بالا رفتن فیدر و کمتر میشه با پایین اومدن فیدر. اگر نه دیگه فیدر فقط نقش همون گین رو داره و نقش ولوم رو داره در واقع برای شما ایفا میکنه. میتر پری اگر روشن باشه این ویومتر قبل از فیدر عمل میکنه و اگر خاموش باشه بعد از فیدر. همینطور این فیلترهایی که روی این پلاگین هست رو هم میتونید قبل یا بعد از فیدر بیارید با این کار. و اینجا امکان به شما میده که این پلاگین رو به صورت پارالل استفاده بکنید اگر بخواید. اینم که خب ولوم خروجی پلاگین هست. استفاده از پلاگین به صورت پارالل خب مطمئنا یک چنین چیزی رو شما در دنیای آنالوگ نداشتید که یک پلاگین یک در واقع کنسول رو به صورت پارالل بتونید، ولی خب دنیای دیجیتال امکانات شگفت انگیزی به شما میده، از جمله این امکان. یه فیلتر هایکات و لوکات داریم اینجا هم که پلاگین رو میتونید تو مدار قرار بدید یا از مدار خارج کنید و این دکمه فت هم داره که تاثیر سچوریشن پلاگین رو بیشتر میکنه. این قسمت یک مدرن کراستاک نوشته. این بحث ایمیج هست که اگر روی نوت کراستاک بذاریم پلاگین تأثیری روی ایمیج نخواهد داشت. اگر روی وینتیج بذارید یک مدل تأثیر میذاره و روی مدرن بذارید یک مدل تأثیر دیگه میذاره. همون تأثیریه که گفتم ناب پنینگ روی کنسول های آنالوگ روی استریو ایمیج موسیقی میذاشت. اینجا شبیه سازی شده و این قسمت شما اوور سامپلینگ رو هم امکان دارید که ازش استفاده بکنید. با اوور سامپلینگ دقت پلاگین به شدت بالا میره ولی سی پی یو شما رو خیلی بیشتر طبیعتاً درگیر میکنه. و این پلاگین کلا 2 تا مود داره که اینجا شما میتونید مود رو عوض بکنید. یکی ماژول چنل هست که همین ماژولی هست که تا الان دیدیم و یکی هم ماژول باس که این پلاگین رو در حالت باس قرار میده. اگر از این پلاگین روی لاین هاتون استفاده میکنید خب طبیعتا از حالت چنل استفاده میکنید. اگر روی گروه ها و باس ها استفاده میکنید در واقع اونجا شما روی حالت باس قرار میدید. و این قسمت بالا شما احتمال داره که مسیردهی داشته باشید توی پروژهتون. این مسیردهی رو هم اینجا مشخص بکنید بسیار بسیار تاثیر بهتری میذاره. یعنی بیایم مثلا اینجا این یکی از لاین های درامز من بوده
که این پلاگین روش اینسرت شده، من کل لایه های درامزم رو ارسال کردم به یک گروهی به اسم درامز. اینجا میام اون گروه درامز رو انتخاب میکنم، چرا که قبلا روی گروه درامز یک انکنسول اینسرت کردم و در واقع اون رو به شکل درامز تعریف کردم. روی خروجی کلی هم شما یک چنین چیزی اینسرت میکنید، یه انکنسول دیگه در واقع اینسرت میکنید، منتها اون رو روی حالت باس میذارید طبیعتاً، چون روی خروجی کانال های دیگه هست. و وقتی که روی حالت باس گذاشتید، در واقع از قسمت، حالا من یه پلاگین جدید باز میکنم که اونجا دقیق تر بتونید ببینید. وقتی که یه انکنسول اینسرت میکنید به این شکل باز میشه. حالا من این رو میذارم روی حالت باز و سپس از این قسمت اون رو روی حالت مستر گروپینگ قرار میدم که الان اگه قرار بدم خطا میده، چون یه بار قبلا این کارو کردم. بنابراین اینو کنسل میکنم. اگر این کار رو انجام بدیم دقیقاً یه ماژولی به این شکل به ما میده که گروه هایی که قبلا درست کردیم، که حالا من تو این پروژه تقریبا 6 تا گروه قبلا داشتم، همه گروه ها رو اینجا میاره و اینجا میتونم همه اونها رو یک جا کنترل بکنم. بسیار بسیار اگر این پلاگین روی تمام لاین ها و تمام باس ها اینسرت شده باشه و مسیردهی هم درست انجام شده باشه به این شکلی که بهتون توضیح دادم، تاثیر کنسول نیو رو و رنگامیزی اون رو میتونید روی پروژه بشنوید. حالا ما روی این پروژه در واقع هیچ پلاگینی هم الان نیست، یعنی تمام پلاگینایی هم که بوده من خاموش کردم، فقط پلاگین ان کنسول رو شما دارید میبینید که در اولین اینسرت تمام لایه های این پروژه و گروه ها قرار داره. من یک بار همه این پلاگین ها رو خاموش میکنم، رنگ و صدا و ناک و در واقع کلیت این پروژه رو یک بار بدون کنسول نیو و یک بار با بودن اون کنسول با همدیگه مقایسه میکنیم. به پانچ کیک، به رنگ 808 که خب دوتا از مهمترین لایه های یک چنین موزیکی همین دوتا هستن، به درخشش های هت ها، به این عوامل میتونید دقت کنید در حالتی که این کنسول خاموشه و مقایسه کنید با حالتی که این کنسول روشنه.